امشب در 24 توقیف یک نفتکش خارجی در آبهای دریای عمان توسط نیروی دریایی ارتش جمهوری اسلامی. تهران میگه دلیل توقیف سرقت نفت ایرانه. وزارت خارجه آمریکا خواهان آزادی فوری کشتی شده. آفریقای جنوبی در دادگاه لاهه اسرائیل رو به نسل‌کشی در غزه متهم کرد. اسرائیل میگه این اتهامی پوچ و بی‌اساسه. بازداشت 35 فرد در 6 استان در ارتباط با حمله کرمان. وزارت اطلاعات میگه طراح اصلی 2 روز پیش از حمله از ایران خارج شده بود. طرح دوباره ابهام درباره چگونگی مرگ اکبر هاشمی رفسنجانی از سوی نزدیکانش. فاطمه هاشمی گفته 2 ماه قبل از مرگ پدرش گفته بودند طوری او رو خواهند کشت که فکر کنید مرگش طبیعی بوده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. ارتش جمهوری اسلامی یک نفتکش حامل نفت خام عراق رو که راهی ترکیه بود در آبهای دریای عمان توقیف کرده. این کشتی با نام سن نیکولاس که با پرچم جزایر مارشال حرکت می‌کرد همون کشتیه که پارسال تحت نام سوئز راجان توسط ایالات متحده به اتهام حمل غیرقانونی نفت ایران توقیف شده بود. اپراتور نفتکش تایید کرده که ارتباطش رو با کشتی در نزدیکی شهر سوهار در عمان از دست داده. سخنگوی وزارت خارجه آمریکا از جمهوری اسلامی خواسته تا فوراً این نفتکش رو آزاد کنه. تصویر منتشر شده از سوی رسانه‌های حکومتی ایران نیروی کاماندوی ویژه ارتش رو نشون میده که با هلیکوپتر روی عرشه این کشتی فرود میان. این نفتکش به گفته رویترز قرار بود در آخرین سفرش 145 تن نفت رو از بندر بصره بارگیری و به غرب ترکیه منتقل کنه. سن نیکولاس 18 خدمه فیلیپینی و 1 خدمه یونانی داره و در اجاره پالایشگاه ترکیه توپراس بوده. ایران گفته این اقدام به تلافی سرقت نفت ایران از سوی آمریکا و با حکم مراجع قضایی انجام شده. شهیر شهید ثالث روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی از کلگری کانادا با ما. آقای شهید ثالث، چقدر قابل پیش بینی بود که ایران دست به یک اقدام اینچنینی بزنه؟ ببینید، خب همینجور که جمهوری اسلامی اعلام کرده یکی از دلایلش میتونه همین مسئله باشه که به تلافی کاری که پارسال آمریکا کردش و همین کشتی رو توقیف کرد و حدود 1 میلیون بشکه نفت رو مصادره کرد و خب فروختن و ایران هم از همون موقع گفتش که بی جواب نخواهد موندش. ولی اون چیزی که تو تصویر بزرگتر تو منطقه میتونیم ببینیم در پاسخ به سوال شما، وضعیتی هستش که الان تو منطقه ایجاد شده. ببینید وقتی که اسرائیل در جواب حمله حماس 7 اکتبر حماس حمله کرده به غزه، جمهوری اسلامی در برابر یه سوال خیلی سخت قرار گرفتش. اولا ادعا میکنه خب رهبری محور مقاومت رو در جهان اسلام بر عهده داره. در نتیجه نمیتونست نظاره‌گر باقی بمونه، باید یه کاری میکردش. اما اگه وارد جنگ میشد، جنگ همه جانبه میشد که به خصوص پای آمریکا هم کشیده میشد وسط، در مقابله با آمریکا و اسرائیل خودشون هم میدونن که هرچند که اسرائیل هم بالاخره ضرباتی خواهد خوردش، ولی واقعا ایران به ویرانه‌ای تبدیل خواهد شد که حالا شاید این هم برای حکومت مهم نباشه ولی منجر به فروپاشی حکومت ممکنه بشه و در نتیجه این گزینه هم قابل قبول نبودش. تنها کاری که اینا تونستن بکنن اینه که جنگ یا درگیری‌های با شدت کم رو به اصطلاح به راه اندازن که از طریق جنوب لبنان و شمال اسرائیل حزب الله این کارو میکرد. تو سوریه و عراق نیروهای نیابتی به امریکا حمله میکردن و در دریای سرخ هم که میدونید حوثی‌ها دست به این عملیات به اصطلاح علیه کشتی‌ها و کشتیرانی می‌زدن که فشار به آمریکا وارد بکنن از این طریق که آقای بایدن مجبور بشه به خاطر احتمال افزایش قیمت نفت بیاد و به اسرائیل فشار بیاره که این جریان حمله به غزه رو متوقف بکنه. ولی آقای شهید ثالث فکر نمی‌کنید که این یکم جدا هست از موضوع بحث غزه، برای اینکه این مربوط میشه به واکنشی که آمریکایی‌ها داشتن به حمل نفت تحریمی ایران توسط همین کشتی حالا با نام تجاری دیگر در گذشته؟ نه، من فکر نمی‌کنم. من فکر می‌کنم که شما این که میگین قابل پیش بینی بوده، به هر صورت حالا شاید که توقیف این کشتی قابل پیش بینی نبود، همین کشتی خاص، ولی چیزی که قابل پیش بینی بود به نظر من ممکن بودش که ناآرامی در تنگه هرمز در دستور کار دولت جمهوری اسلامی باشه و به نظر من هم ادامه همین افزایش قیمت نفت است. الان بلومبرگ یه گزارشی داده
که میگه یک عده از تاجرین نفت الان دارن روی نفت $110، امروز $77 بوده نفت برنت، روی $110 دارن شرط بندی میکنن و میدونین اگر نفت بالا بره قیمتش به این حدود برسه، آقای بایدن که وارد مبارزات انتخاباتی داره میشه وضعیت خیلی بدی پیدا میکنه. به نظر من نه این قابل پیش بینی بود، از این نظر که حالا به هر صورت میگم نه در مورد این کشتی خاص که ایران میتونه بگه، جمهوری اسلامی میتونه بگه به تلافی حمله به اصطلاح توقیف پارسال آمریکا بوده، ولی به طور کلی به نظر من ناآرام کردن تنگه هرمز در دستور کارشون بوده. اگه این هم نمیشد شاید کار دیگه میکردن. آقای شهید ثالثی لطفاً با ما بمونید. من به واکنش آمریکایی‌ها اشاره کردم. وزارت خارجه آمریکا همین ساعتی پیش توقیف تانکر نفتی سن نیکولاس رو در سواحل عمان محکوم کرده و همونطور که گفتم خواستار آزادی فوری هم کشتی و هم خدمه شده. سخنگوی وزارت خارجه آمریکا گفته هیچ توجیهی برای تصرف این کشتی وجود نداره. نفتکش سنت نیکلاس که با پرچم جزایر مارشال در دریای عمان در حال حرکت بود توقیف شد. دولت ایران باید فوراً این کشتی و خدمه اش را آزاد کند. توقیف غیرقانونی یک کشتی تجاری آخرین اقدام بی‌ثبات کننده ایران با هدف مختل کردن تجارت بین المللی است. این اقدامات که به سادگی بر روی کشتی ها و اقتصاد جهانی تاثیر خواهد گذاشت باید متوقف شود. ایالات متحده کار برای متوقف کردن و جلوگیری از این اقدامات نگران کننده و بی‌ثبات کننده ایران را ادامه می‌دهد. آقای شهید ثالثی همزمان با اینها نمیدونم چقدر مرتبط بوده یا نه، دوباره وزارت خارجه آمریکا هشدار سفر هم به ایران داده. هشدار قبلا هم وجود داشت، حالا مرحله‌اش رو بالا بردن و خطرات مربوط به تروریسم از جمله داعش رو هم بهش اضافه کردن. برگردیم به بحث همین کشتی. چقدر به نظرتون واقعا ایالات متحده در موقعیتی قرار داره که بخواد از کشتیرانی آزاد و از تجارت آزاد بین‌المللی دفاع بکنه در حالی که دقیقاً یک سال پیش خود آمریکا هم همین کشتی رو توقیف کرده بود؟ بله، اگر یادتون باشه در پی توقیف 2 تا کشتی هم به اصطلاح ناوهای هواپیمابر امریکا 2 تا یا یکی، من دقیقا الان یادم نیستش، هم وارد آبهای ایران شدش، حتی به نزدیکی تنگه هرمز اومدش برای اینکه بتونن ثبات و امنیت کشتیرانی رو در اونجا برقرار بکنه. اما چیزی که من فکر میکنم اینه اگر حتی امریکا الان 2 مرتبه ناوهایی رو بفرسته اونجا و بخواد به اصطلاح خودشون بخواد آرامش رو در منطقه ایجاد بکنه، در آبهای اونجا ایجاد بکنه، اگر ایران واقعا باز دوباره دست به یک همچین حرکاتی بزنه، آمریکا چه اقدامی میتونه انجام بده؟ وارد جنگ میخواد بشه؟ باز دوباره ما میرسیم به این مسئله که امریکا شدیداً اجتناب میکنه از این مسئله، هرچند که به نظر من جمهوری اسلامی هم اصلاً تمایل نداره، ولی مقامات امنیتی و اطلاعاتی امریکا بسیار نگران هستن. نیویورک تایمز گزارشی داشت که گفته بودن احتمال برخورد بر اثر یک اشتباه محاسبه و تبدیلش به یک جنگ فراگیر بسیار زیاد شده تو منطقه. بنابراین به نظر من امریکا در یک وضعیت به اصطلاح بغرنجی قرار گرفته. اگر برخورد نکنه شاید این کارهای جمهوری اسلامی ادامه پیدا بکنه که به نظر من میکنه. اگر هم بخواد برخورد بکنه آیا واقعا با ایران درگیر نخواهد شد و این درگیری گسترش و گستردگیش به کجا خواهد کشید واقعا معلوم نیست. ممنونم از شما شهید ثالثی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی از کلگری کانادا. پلیتیکو میگه مقامات آمریکایی نگرانند که با افزایش تنش در خاورمیانه شاهد حملات عوامل حزب الله لبنان در خاک این کشور هم باشند. مقامات ایالات متحده گفتن حزب الله ممکنه ابتدا شهروندان آمریکایی رو در خاورمیانه هدف قرار بده. این گزارش به نقل از مقامات آمریکایی میگه دستگاه‌های اطلاعاتی داده‌هایی رو درباره حزب الله جمع‌آوری کرده که نشون میده این گروه در حال بررسی حمله به نیروهای آمریکایی یا دیپلمات‌ها در خارج از لبنان. مقامات آمریکایی بدون ارائه جزئیاتی در مورد نوع حملات احتمالی حزب الله گفتن این گروه قابلیت‌هایی داره که دیگر گروه‌های شبه نظامی در منطقه از اون برخوردار نیستند. غسان آشور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون با ما. آقای آشور، همین الان هم حزب الله در موقعیت بسیار خطرناکی قرار داره. واقعا چقدر فکر می‌کنید که ممکنه دست به چنین اقدامی بزنن که بخوان آمریکایی‌ها یا منافع آمریکایی‌ها رو هم تهدید کنن؟
بله ببینید ما در واقع در گذشته هم میدونستیم که تنها گروه نزدیک به ایران که توانایی حمله در واقع حمله همه جانبه در آمریکای شمالی یا حتی در اروپا رو داره حزب الله هستش، اما هیچ وقت از این توانایی استفاده نکرده. در واقع توانایی اینها که بالقوه بوده در گذشته ازش استفاده نشده، احتمال این که هم الان ازش استفاده بشه بسیار کم هست. حتی همین گزارش‌های در واقع امنیتی آمریکایی هم که درس کرده هم این رو ذکر میکنه که اینها احتمال حمله بالقوهشون زیادتر شده، به معنای این هستش که اینها در گذشته هم این قدرت رو داشتن. چرا این قدرت رو دارن؟ به خاطر اینکه نفوذ اینها در آمریکای جنوبی، در آرژانتین، برزیل و اون مناطق دوردستی که در مرز این کشورهای مختلف آمریکای جنوبی زیاد هستش و مرز جنوبی آمریکا هم یعنی ایالات متحده آمریکا هم باز هستش و ماهانه حدود 250,000 نفر به طور غیر قانونی وارد آمریکا میشن. بسیاری از اینها از آفریقا و از خاورمیانه هستن که ترس در آمریکا این هستش که بعضی از اینها ممکن هستش که اصولا مأموران مستقیم یا غیر مستقیم حزب الله یا ایران باشن و بین این قضیه جدید نیست. اون چیزی که جدید هست این هستش که الان که درگیری ها در خاورمیانه افزایش پیدا کرده، احتمال اشتباهات محاسباتی زیاد هست، احتمال برخورد و درگیری زیاد هستش. این در واقع این خطر حزب الله، این که از اون استفاده کنه ایران در آینده نزدیک و بیاد در آمریکا حمله انجام بده، افزایش پیدا کرده. اما در عین حال میخوام اینو بگم ایران حتی موقعی که قاسم سلیمانی رو آمریکایی ها ترور کردن، حتی اون موقع هم گفت که ما میخوام مثلا بیام انتقام ایشون رو بگیریم و یکی از آمریکایی ها رو در همون در واقع بیایم مثلا یکی از ژنرال‌های آمریکایی رو بکشیم، اما از این توانایی هاشون استفاده نکردن. به معنای اینکه حتی وقتی که ایران بسیار تحت فشار بود که انتقام سلیمانی رو بگیره هم ترجیح داد که این توانایی های در واقع مخابراتی و اطلاعاتی رو که در آمریکا داره رو اینها رو مخفی نگه داره، به خاطر اینکه اگر از اینها استفاده بکنه بعد از اون آمریکایی ها در واقع در خواهند کرد که چه اتفاقی افتاده و احتمالاً شبکه اینها رو در آمریکای شمالی و آمریکای جنوبی تحت فشار قرار خواهند داد. ممنونم از شما. غسان آشور، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون. آفریقای جنوبی اسرائیل رو به ارتکاب نسل‌کشی علیه فلسطینیان در غزه متهم کرده و از دادگاه بین‌المللی دادگستری خواسته به اسرائیل دستور بده عملیات نظامیش رو در غزه فوراً متوقف کنه. وزیر دادگستری آفریقای جنوبی در شروع جلسه در لاهه با اذعان به اینکه حماس در 7 اکتبر جنایت هولناکی رو مرتکب شده گفت هیچ حمله‌ای اما خشونت فعلی اسرائیل رو در غزه توجیه نمی‌کنه. در حالی که اسرائیل اتهام نسل‌کشی رو بی‌اساس خونده، اما در جلسه امروز دادگاه لاهه، وانلو مشاور حقوقی آفریقای جنوبی گفت میزان ویرانی در غزه نشون میده اسرائیل به دنبال نابود کردن گروهی فلسطینیان در غزه است. آفریقای جنوبی بر این باور است که شواهد عمومی موجود از وسعت ویرانی‌های ناشی از بمباران غزه و محدود کردن عمدی دسترسی مردم غزه به غذا، آب، دارو و برق نشان می‌دهد که دولت اسرائیل نه یهودیان یا شهروندان اسرائیلی بلکه دولت اسرائیل و نیروهای نظامیش قصد دارند فلسطینیان مقیم غزه را به عنوان یک گروه نابود کنند و هیچ اقدامی برای جلوگیری یا مجازات افرادی که از این هدف حمایت می‌کنند انجام نمی‌دهند. امید شمس، حقوقدان و تحلیلگر امور بین‌الملل از لندن، با ماست. آقای شمس، چه عواقب حقوقی میتونه داشته باشه این دادگاه برای اسرائیل؟ درود بر شما آقای فرزاد، خوشحالم که شما رو در سلامت می‌بینم. من فکر می‌کنم آنچه که در شرایط فعلی مهمه که بهش توجه کنیم هستش که بر اساس کنوانسیون مبارزه با نسل‌کشی، آنچه که اساسی بند یکم اون هست که تمامی کشورهایی رو که در واقع عضو منشور سازمان ملل هستند و به اصطلاح حقوقی ایپسو فاکتو، یعنی به خاطر عضویت در منشور سازمان ملل عضو دادگاه بین‌المللی دادگستری هم هستند رو مسئول میکنه که در مقابل تشخیص موارد نسل کشی اقدام بکنن برای جلوگیری از اون و برای مجازات عاملان اون. اگر چنین چیزی در دادگاه در واقع تایید بشه و ما میدونیم که رأی دادگاه دادگستری بین‌المللی لازم الاجرا است برای همه 193 کشور عضو این سازمان، باعث خواهد شد که اونها موظف خواهند بود که اقدام بکنن در زمین. از طرف دیگه بخشی از آنچه که ما در ماده 3 می‌بینیم هستش که بخشی از آن چیزی که قابل پیگر و قابل مجازات هست همراهی و همکاری در نسل کشی است. به این مفهوم میتونه بسیاری از کشورهایی رو که
تسلیحات نظامی در اختیار اسرائیل قرار میدن، در واقع کمک‌های مالی میکنن به اسرائیل. اینها همه رو میتونه به عنوان کسایی که کمک کردن در واقع در نظر بگیره. اما نکته‌ای که وجود داره از نظر حقوقی و خیلی دشوار میکنه مسئله رو اصلا برای اینکه همچین چیزی اتفاق بیفته این هستش که در واقع این جرم بسیار جدی مبتنی است بر مسئله نیت و در مقابل طرف اسرائیلی بحثش بر این هستش که به هیچ عنوان چنین نیتی وجود نداره و آنچه که در واقع انتشار اعلامیه‌ها و رفتارهایی که میکنه برای ایجاد در واقع گذرگاه‌های امن یا مسائل دیگه، ارسال کمک‌های به داخل غزه، نشون دهنده این هستش که چنین نیتی نداره. طرف مقابلش آفریقای جنوبی استدلالش این هستش که سخنان برخی از مقامات، مثلا سخنان وزیر دفاع اسرائیل بعد از حملات تروریستی حماس، نشون دهنده این هستش که چنین قصدی وجود داره و این نیت وجود داره. وقتی که برای مثال وزیر دفاع گفت که هیچ برق یا آب یا غذایی وارد غزه نمیشه، چون جزء این مواردی که این هستش کشتن، آسیب جدی روحی و فیزیکی زدن به یک گروهی ملی حالا یا نژادی یا هر چه، و نهایتاً ایجاد فضای غیر قابل زندگی یا غیر قابل سکونت و حیات برای یک بخش بزرگی از یک جمعیتی. اینها جزو موارد نسل‌کشی محسوب بشه اگر که نیت یا قصدی برای نابودسازی وجود داشته باشه. بنابراین عواقب حقوقی اون بسیار بسیار میتونه جدی باشه اگر که چنین چیزی اثبات بشه، که من البته خیلی خیلی دشوار میدونم اثباتون. حالا بحث خود حقوقش هم به کنار، تصویر جالبی هم گمان میکنم برای اسرائیل نیست دیگه، همین که من و شما الان نشستیم در موردش داریم حرف میزنیم، تصویر وکلا و دادستان‌های بین‌المللی رو میبینیم که در لاهه نشستن دارن در مورد اتهام سنگین نسل‌کشی در مورد آنچه که اسرائیل در غزه داره انجام میده تحقیق و تفحص میکنن. از منظر سیاسی هم ضربه بزرگی است برای اسرائیل، اینطور نیست؟ قطعا همینطور هست، برای اینکه اساساً برگزاری این دادگاه، اساساً اینکه یک دولتی حاضر شده با تمام در واقع روابط سیاسی که داره، با جایگاهی که اسرائیل در سطح بین‌المللی داره و متحدانی که داره، حاضر شده که وارد این در واقع نزاع حقوقی بشه با اسرائیل و چنین اتهام بسیار بسیار جدی رو متوجه یک دولت دیگه‌ای بکنه، عواقب سیاسی جدی داره و در کنار اون نشون دهنده این هستش که در واقع یک شرایط متفاوتی داره شکل میگیره. ببین اگر برای مثال در اوایل این جنگ ما می‌دیدیم که واقعا اجماع بین‌المللی وجود داره در پشت سر اسرائیل برای اینکه در واقع اقدام بکنه علیه این گروه تروریستی به خاطر جنایات وحشیانه که مرتکب شده، هرچه پیش میره به واسطه شیوه عملکرد نظامی اسرائیل در غزه این احساس به وجود میاد که جو سیاسی در حال تغییر کردن، بنابراین عواقب سیاسی داره هم برای اسرائیل هم برای متحدانش مثل امریکا و کشورهای دیگه. ممنونم از شما. امید شمس، حقوقدان و تحلیلگر امور بین‌الملل از لندن با ما، و اشاره بکنم که در بخش دوم برنامه 24 مفصل به این موضوع میپردازیم. وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی از بازداشت 35 نفر در 6 استان به عنوان آمران و مرتبطین با حملات کرمان خبر داده. در این اطلاعیه اومده که طراح اصلی این عملیات فردی تاجیکستانی با نام مستعار عبدالله تاجیکی و متخصص تولید بمب‌های دستساز 2 روز پیش از حمله از ایران خارج شده بود. وزارت اطلاعات در بیانیه‌اش گفته حمله کنندگان با مشاهده تدابیر چند لایه حفاظتی تصمیم گرفتن عملیاتشون رو در نقاطی نسبتاً دور از گلزار شهدا اجرا کنند. همکارم شاهد علوی از ویرجینیا با ماست با جزئیات بیشتر. شاهد. فرداد، این بیانیه قابل توجهی از این لحاظ که جزئیات بسیار زیادی داره و اگر مقایسه بکنیم با بیانیه‌هایی که سرویس‌های در واقع امنیتی، اطلاعاتی و پلیسی کشورهای دیگه میدن، در نگاه اول به نظر میسه طبیعی یک انفجاری رخ داده، کما که در جای دنیا هم چنین انفجارهای ممکنه رخ بده و بعد یک دستگاه پلیس و در واقع دستگاه قضایی، دستگاه امنیتی میگن که جزئیاتش چی بوده، تا حالا چی کشف کردن. اما این لایه ظاهری داستانه. تو این بیانیه اطلاعات بسیار ریزی هست در مورد اونچه که ادعای این که چیزایی که پیدا کردن، مثلا این که آقای بازاروف در واقع اسرائیل به بازاروف که اینها دوست داشتن بگن بازاروف اسرائیلی که در واقع برای گمراه کردن ذهن مخاطب است که به شکلی به اسرائیل وصلش بکنن، اون تبع تاجیکستانی که مدعی هستن یکی از عوامل در واقع انتحاری های این عملیات هست. چطور از در واقع تاجیکستان رفته به
وان ترکیه، بعد برگشته ای، بعد اومده ایران، بعد رفته افغانستان، بعد از چه مرزی وارد شده، چه تاریخی وارد شده، از چه شهرهایی رد شده و بعد هم روز عملیات ایشون و نفر بعدی عملیات دقیقاً در چه ساعت و دقیقه‌ای از خونه خارج شدن. یعنی میخواد بگه که اطلاعات در این دستگاه اطلاعاتی ایران از طرف منتقدین خارجی و داخلی خودش، کسانی که در داخل ایران هم مثلا محمد جعفر منتظری رئیس دیوان عالی کشور یا بعضی از مقامات دیگه، روزنامه‌نگاران، چهره‌های سیاسی به اصطلاح داخل کشور و خارج از کشور به این متهم شده بود به درستی که ادعایی که شما داشتید در این سالها که ما آزادی اگر نیست، اگر عدالت نیست، اگر برابری نیست، اگر رفاه نیست، امنیت هست، یعنی انفجار صورت نمیگیره. شما در همین مأموریت هم شکست خوردید. این بیانیه تلاش میکنه بگه این تصویر نادرسته، ما خیلی اشراف داریم، چنان جزئیاتی میده که در واقع باورناپذیرش میکنه، چون جایی اشاره میکنه که عامل در واقع ذهن هوشمند این عملیات یک اسم مستعار میاره، چیه، تاجیکی بوده که در حومه شهر ساکن شده، یعنی جایی که احتمالاً در کوچه هاش دوربین امنیتی وجود نداره، بمبگذاری رو طراحی کرد، از کشور خارج شده. بعد اینا میدونن از همون خونه یا خونه دیگری که حتما در چنین جایی باید باشه، طبیعتاً اون دو نفر در چه ساعت و دقیقه از خونه خارج شدن. خب این اصلا یعنی عقل سلیم قبول نمیکنه. با توجه به ساعت انفجار، فاصله حومه تا شهر، میشه گفت در این حوالی خارج شدن. اما اصرار در وزارت اطلاعات برای اینکه بگه ما خیلی اشراف داریم عملاً شده باگ داستانشون. تصاویری هم که منتشر کردن به همین ترتیبه، یه جایی رو دارن با بیل میکنن، یه حیاتی هست، الان شما دارید دقیقاً داره نشون میده اینجا. بعد تصویر بعدی میرسه به یک کلید و چند تا سیم. این ممکن در پلاستیک بوده باشه، چیز عجیبی نیست، اما اینها حتی به این نیاز ندیدن بگن این در یه پلاستیک بوده. ما سیم رو در واقع ببین میاد بیرون داره از اونجا، بعد انگار هیچ خاکی روش نیست، یعنی تصویر کات شده دیگه. به نظر میرسه اینا خودشون هم میدونن، از بس این قصه هاشون در گذر زمان در این چند ساله، بخصوص 10-20 ساله اخیر که به این چیزا متوسل شدن، اینقدر برای مخاطبشون باورناپذیره که دیگه نیاز نداره نمایششون رو هم به شکل معقولی ارائه بدن. نمایش تصویری که بگه ما بالاخره ما یه کشوریم، مرزهای زیادی داریم، ممکنه گروه‌های خرابکاری یا اونایی کار انفجار انجام بدن یا انجام بدن. این بعدم گفتن 35 نفر بازداشت شدن. بله، هر عملیاتی اونطور که کارشناسان میگن تیم عملیاتی داره، تیم پشتیبانی داره، تیم ارزیابی اولیه داره. این که در یک کشوری عملیات بشه عده‌ای بازداشتن، اینم باورپذیره. اما باز تجربه‌ای که ما از جمهوری اسلامی داریم در نسبت با بازجوهایی که انجام میده، این که با در واقع مستندات زیادی هست که اینها با شکنجه افراد رو به اعتراف وادار میکنن، به اون شیوه‌های اطلاعاتی مرسوم در دنیا که نقاط رو به هم وصل میکنن و عملاً شواهدی میدن که یک دادگاه عادل میپذیره، اینجوری رفتار نمیکنن. و رسانه‌ها هم در داخل مثلا اینجا اگر در آمریکا چه اتفاقی بیفته که افتاده قبلا، یک روزنامه‌نگار گاهی وقتا شواهدی رو قبل از پلیس اعلام میکنه یا شواهد پلیس رو بی اعتبار اعلام میکنه. اونجا این وجود نداره. برای همین تمام روایتشون به نظر میرسه تلاشی هست برای اینکه بگن ما چقدر تسلط داشتیم. تو همین بیانیه اشاره میکنه به لایه‌های حفاظتی چند لایه، در حالی که ما میدونیم که در اون مراسم دست کم 24 کودک جان باختن. کسانی که آموزش کرمان مدارس رو 2 روز قبل اعلام کرده روز سالگرد قاسم سلیمانی تعطیل هستن و تشویق کردن اینا برن به اون مراسم. براشون مهم نبوده، اما از مسئولین کسی اونجا نبوده، خانواده قاسم سلیمانی اونجا نبودن. گفته شد دادستان و رئیس دستگاه قضایی نیروی مسلح در استان کرمان گفتن که 16 بمب کشف شده. بعدن که دیدن این اعلام این داستان یعنی که ما میدونستیم بمب گذاری میشه و مانع مراسم نشدیم، براشون به یک معنا به لحاظ امنیتی و سیاسی آبروریزی میشه. سپاه سالار گفت اینا دروغ میگن، یعنی در واقع بین خودشون هم اختلاف وجود اومده. به این ترتیب جزئیات بیان رو عرض کردم. اونچه که مهمه این که این جزئیات در حدی به باور بنده به عنوان کسی که خوندم و تعقیب میکنم این شیوه از در واقع بیانیه‌های دستگاه امنیتی ایران رو، به حدی مثل یک سناریوی تمیز نوشته شده که با واقعیت جور در نمیاد. دستگاهی که میتونه یک هفته بعد از انفجار بگه که تروریست دوم چه ساعت و دقیقه‌ای از خونه تیمش خارج شده، در حالی که میگم اینا حومه شهر بودن طوری که خودشون گفتن، دوربین امنیتی اونجا وجود نداره طبیعتاً در اون کوچه مشخص. بعد اینو بگه این ساعت خارج، تازه یه هفته بعد هم این دوربین هنوز فیلماش موجود بوده به در واقع ادعای اینا، اما نمیتونسته تشخیص بده که در حالی که
امکان بمبگذاری هست و ارتباطاتی بوده، دستگاه اطلاعاتی آمریکا اعلام کرد که اینا میدونستن، در واقع رویترز اعلام کرد که 2 منبع بهش گفتن که مطمئن انفجار صورت گرفته، مانعش بشن. به این ترتیب بیانیه به نظر میرسه که برای اقناع طرفدارانش هست، در واقع کسانی که به هر حال دل درگیر جمهوری اسلامی دارن و تلاشی هم نکرده که خارج از اون گروه رو اقناع بکنه. ممنونم از تو. همکارم شاهد علوی از ویرجینیا با ما. فاطمه هاشمی رفسنجانی در 8مین سالگرد درگذشت پدرش به روزنامه اعتماد گفته از 2 ماه قبل از درگذشت پدرش 2 نفر با او ملاقات کرده و به او گفتن قصد دارن پدر شما رو بکشن، طوری که خود شما هم فکر کنید به مرگ طبیعی فوت کرده. به گفته فاطمه هاشمی این 2 نفر در پاسخ به این سوال که چرا قرار پدرش رو بکشن پاسخ دادن که اونها نگران بعد از خامنه‌ای هستند. احتمال کشته شدن اکبر هاشمی رفسنجانی بارها از سوی خانواده‌اش مطرح شده. اونها پیش از این هم گفته بودند که پیکر هاشمی رفسنجانی در زمان مرگ حاوی 10 برابر حد مجاز رادیواکتیو بوده. اکبر هاشمی رفسنجانی 9 دی ماه 1395 به طرز مشکوکی در بیمارستان تجریش تهران درگذشت. علت مرگش از سوی پزشکی قانونی ایست قلبی عنوان شد. علی خامنه‌ای هنگام ادای نماز میت بر پیکر هاشمی رفسنجانی عبارتی که برای تایید نیکی فرد درگذشته خونده میشه رو تغییر داد. او در روز مرگ هاشمی رفسنجانی هم به برادر نابابی اشاره کرده بود که تبدیل به شیطان اکبر شده. ما هم اگر بد عمل کنیم، اگر به وقت عمل نکنیم، اگر تنبلی کنیم، اگر دشمن رو اشتباه بگیریم، اگر شیطان اکبر ما به جای شیطان اکبر واقعی یه برادر نابابی در ناراهی که حالا برادر ماست ولی ناباب و ناراهه، این شد شیطان اکبر ما، ضربه خواهیم خورد. پس اینم دشمن ماست. مهدی مهدوی آزاد روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از بن و علیرضا نامور حقیقی تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ما هستند. آقای مهدوی آزاد، 8 سال بعد از مرگ اکبر هاشمی رفسنجانی هنوز ابهامات زیادی سر جا هست و اظهارات جدید دختر او هم بر این ابهامات اضافه کرده. بله، عملاً ابهامات روز به روز بیشتر هم شده. ببین اتفاقا امروز مخالفین آقای هاشمی، شاید مخالفین او، یک سخنرانی از 12 اردیبهشت 1365 آقای هاشمی منتشر کرده بودند که توش به خانم‌های بدحجاب حمله میکنن، چون بحث انقلاب مهسا هست و حق زنان، و اون تو میگه که بله ما بعد از 7 سال بعد از انقلاب، این 12 اردیبهشت 65 در نماز جمعه میگه 7 سال بعد از انقلاب هنوز خانم‌هایی هست که تا چند تار موشون بیرونه و درخواست میکنه که اونها رو به اردوگاه کار اجباری بفرستن، 3 ماه 6 اردوگاه کار اجباری. این آقای هاشمی که سال 65 چنین مواضعی داشت، مواضع تند و قائم مقام جنگ و اینجور چیزا، فرمانده جنگ در واقع بود، در سال 1995 یعنی زمان مرگش به یک وضعیت خاصی داشت، یعنی به یک جایی رسیده بود، برجام تازه امضا شده بود، تمام خامنه‌ای و تمام یارانش بعد از تلاش 8 سال تلاش دولت احمدی نژاد میدیدن او دوباره داره احیا میشه، اساسا شرایط خاصی بود و او گوشه و کنار میشست، به صراحت میگفت من در انتخاب خامنه‌ای اشتباه کردم، به صراحت از برخی از اشتباهات خودش میگفت گذشته ما اول انقلاب جا همین حجاب گفته بود ما اشتباه کردیم، موازیش برگشته بود. به ناگاه در واقع اون روز حادثه توی اون شرایط در ماه‌های آخر آقای غلام علی رجایی معاون در واقع مشاور آقای هاشمی میگه در 2 بار ماه‌های آخر یک نفر 2 بار اومد مجمع تشخیص آتش زد، نمیدونم دفتر منشی آتش زد، اینقدر یعنی در واقع فشار روش بود. خانم فاطمه هاشمی میگه که من اومدم گفتن که می‌خوام بکشیمش، فائزه هاشمی چیزایی گفته. توی اون شرایط یا صبح اون روز آقای خامنه‌ای میاد اون سخنرانی رو میکنه، میگه که بله هاشمی رو با شیطان اکبر اشتباه نگیرید، او برادر نابابه، در واقع میگه هاشمی شیطان اصغره و بعد ناگهان میگن که او مرده. او رو دیر میبرن بیمارستان، کالبد چکاپ هیچگاه نمیشه، اجازه بررسی نمیدن، دوربینا رو نمیگذارن چک کنه، نه دوربین مجمع نه دوربین استخر. آقای محسن هاشمی بعداً روش فاش میکنه که اساسا حتی پزشکان در ریه پدرش آب هم نمیبینند. با این روایت مسخره که بعد او خفه شده، هیچ کم نبوده، محافظه هم نبوده، هاشمی نفر دوم یا خفه شد مرد، یا شما می‌بینید یک آمادگی عجیب و غریبی تو اون جناح وجود داره. یعنی ظرف چند دقیقه چند ساعت یهو می‌ریزن دفتر او، همه اسناد محرمانه دفتر هاشمی که نفر دوم کشور بوده خالی می‌کنن میبرن، اساسا کسی جز با اجازه خامنه‌ای جرأت چنین کاری رو نداره. اون طرف یهو در بعد پروپاگاندا یا شعار مختلف میاد، استخر فرح، یک موج عظیمی، و از اینجا بعد شما در فاز 4 می‌بینید اطلاعات ضد و نقیض میدن، دروغ میگن، سناریو میسازن، همون ماجرای اورانیوم غنی شده و که افکار عمومی رو منحرف کنن، بعد می‌سیرن بازداشت می‌کنن.
میکنن. ببین مجموع این شرایط الان شما رو به اینجا میرسونه، با بازی علی خامنه‌ای با اینجا میرسونه که هاشمی رفسنجانی توسط علی خامنه‌ای کشته شده، همین ولا غیر. آقای نامور حقیقی، حالا این فایل صوتی آقای خامنه‌ای رو هم پخش کردیم که حرف از شیطان اکبر میزنه. قتل‌های حکومتی در سراسر دنیا در به خصوص جایی مثلا فدراسیون روسیه، کره شمالی، جمهوری اسلامی مسبوق به سابقه است. بعضی اوقات هیچ رد پایی نمیذارن، بعضی اوقات به نظر میاد که اتفاقا یک رد پایه‌هایی هم به قصد میذارن. مثلا کسی در مورد نحوه مردن آقای پریگوژن در روسیه تردید زیادی نداره که این ترور بوده. چقدر فکر میکنید که این در مورد آقای هاشمی هم صدق میکنه؟ بله، با سلام خدمت شما بینندگان محترم و آقای دکتر مهدوی آزاد. ببینید به هر حال در ایران همیشه مسائل مربوط به این مرگ‌هایی که به قول معروف رازهای سر به مهره، نوع تعامل حکومت در مورد قضیه ابهامات رو دامن میزنه و خب طبیعتاً یک نوع مخفیکاری، یک نوع کاهلیت در رسیدگی به موضوع، همه اینها دامن میزنه به موضوع. دختران آقای هاشمی هم از این بابت با توجه به فایل پدر همسرشون، هم فائزه هم فاطمه آیت الله لاهوتی که خب میدونید در هواپیمایی که از پاریس به تهران می اومد، فرد بغل دست آقای خمینی آیت الله لاهوتی بود و بغل دست آیت الله خمینی آیت لاهوتی بود. اونجا هم خب بعداً مشخص شد سالها بعد که خود خانم فائزه مصاحبه کرد که با سم استریکین کشتنش، یعنی مرگش که ایست قلبی بوده در حقیقت بر اثر سم بوده. بنابراین دو تا دخترای آقای هاشمی یه فایل قبلی دارن در مورد پدران همسرشون و در این مورد هم موارد رو آقای مهدوی آزاد اشاره کرد که مهمترینش البته مسئله کالبد شکافیه. اصرار کالبد شکافی داشتن و نمی‌کنن. گزارش پزشکی قانونی هم به طور کلی نوشته ایست قلبی که خب مسئله است، به خصوص در مواردی که شخص دوم یا سوم مملکت فوت میکنه. خود حاکمیت باید اصرار کنه که این کالبد شکافی انجام بده. شما در مورد فوت خانم مهسا امینی، مرگ خانم مهسا یا قتل خانم مهسا امینی هم دیدید اصرار خانواده برای کالبد شکافی انجام نشد و سریع خاک کردن. در مورد آقای هاشمی هم این سرعت خاکسپاری مسئله شد. حتی یک سمپل خونی که یکی از فامیلاشون در همون بیمارستانی بود که ایشون میبرن برداشته بود، خب گم میشه که اونم میتونه روشن کننده موضوع باشه. و خب یه مجموعه از شواهد هست که بخششو گفت آقای مهدوی آزاد، هم بعضی همه مهمتر دیر رسوندن ایشون، یعنی حدود 11 دقیقه تأخیر میکنن در رسوندن ایشون به بیمارستان و با اینکه چون فیلم استخ خیلی میتونه مشخص کننده موضوع باشه ولی خب فیلم رو به هیچ عنوان تعبیر ندادن. و از همه مهمتر خود آقای شمخانی از یه جایی تو همین مصاحبه هم هست، آقای شمخانی یه جای دیگه ما نمیتونیم ادامه بدیم. همه اینا مؤید این است که به هر حال ابهامات بسیار جدی در مرگ آقای هاشمی رفسنجانی وجود داره و خب اگر نتونن مسئله رو روشن کنن، طبیعتاً همیشه این مسئله اینی که آقای هاشمی با توجه به اینکه به لحاظ فیزیکی هم چک سلامتی مدام داشته و همینی که اون روز خب خیلی فعال بوده، هیچ چیز خاصی هم نداشته، دلیلی وجود نداره جز اینکه باید مشخص بشه چه اشکالی پیش اومده و خب چالش‌هایی هم که با ساختار حکومت داشته، اینا همه گمانه‌زنی ها رو افزایش میده در مورد نحوه مرگش. به هر حال این موضوعاتی است که بعضی هم موقع یادتون باشه بعضی هم میگفتن خیلی شیوه مرگ روسیه، یعنی روسا این شیوه مرگ رو انجام میدن. شما مثل همین هواپیمای اوکراینی یا هم موارد دیگه این نوع تعامل حکومت و عدم رسیدگی جدی در مواردی که مهمه مثل مسئله کالبد شکافی، محافظین، دوربین مجمع و از همه مهمتر اون رسیدن به اسناد. ببینید موقعی که ایشون بیمارستان فوت میکنه، یعنی قبل از فوت اینا ریختن توی دفتر و اسناد رو برداشتن، چون اصل مهم اون خاطرات محرمانه‌ای بوده که ایشون می‌نوشته، چون خاطراتی که منتشر میشه بخش محرمانه جدا بوده، اونا منتشر نشده و یک دفتری که ظاهراً همراهش بوده که چیزای محرمانه و وصیت‌نامه، همه اینا مفقود شده و خب معلوم نیست که با اینکه که ایشون هم توی بیمارستان بوده چطوری عده اومدن و کشو و قفل‌ها رو باز کردن که خب کشوها هم
شکوندن، ولی گاو صندوق و قفلش محافظین، کلیداش محافظین داشتن و این خوب نشون دهنده این است که برای بخشایی از حکومتی این مسئله اسناد براشون اهمیت داشت. ولی آقای مهدوی آزاد در این حال اگر چنین عملیاتی واقعا ترور بوده باشه، خب حفظ کردن جزئیاتش و مخفی نگه داشتنش به گمانم خیلی مهم است. چرا یک نفر 2 ماه قبلش باید بیاد به فاطمه هاشمی بگه که چنین قصدی دارن؟ البته هاشمی رفسنجانی وضعیتش متفاوت بود با خیلی از سیاستمدارا. ببین در مورد حفاظت ها کسایی که میشناسن همه میگفتن که حتی حفاظت رئیس جمهور هم در ایران مشکلات جدی داره. حفاظت 2 نفر در ایران حفاظت منحصر به فردی بود، علی خامنه ای و هاشمی رفسنجانی. البته جنسش متفاوت بود. هاشمی عمدتاً با اون 3-4 تا ماشین عادیش میومد. حالا من 1-2 باری که حفاظت اسکورتو رو دیده بودم. ببینید آقای هاشمی نفوذ قدیمی داشت در وزارت اطلاعات. در واقع واقعیت است که حکومت 2 پارچه بوده و هست. حالا یه بخشش به نام چپ میشناسن، یه بخشش به نام راست، اما مجموعاً هاشمی و خامنه ای 2 تا واسه خودشون عده داشتن، 2 تا نگاه متفاوت هم داشتن. هاشمی میگه با غرب باید مذاکره کنیم، او ضد غرب بود. با خیلی چیزا با هم تضاد داشتن در خیلی از موضوع اتمی شما بگیرید مثلا ماهای آخر. بخشی از قدرت هم الان همچنین هست. با علی خامنه ای زاویه داشتن و خب با علی خامنه ای زاویه دارن به معنی نیست که مخالف یا اپوزیسیون جمهوری اسلامی هستن. به هاشمی رفسنجانی نزدیک بود. به اون واقعیت است که در حوزه اطلاعات میدادن. از این زاویه بعید نیست. از این زاویه در قطعهای زنجیره‌ای هم یه همچین چیزی اتفاق افتاد. اون دوره اولی که در واقع بازجویی میشد، یکی از راههایی که رفتن همین در واقع بخش از خود سیستم اومد لو داد. این خیلی عجیب نیست. نمیدونم تهدید بوده یا اطلاعات داده. اون چیزی که عجیبه این است که وقتی معنی دارتر میکنه این است که بعد از مرگ هاشمی رفسنجانی کشته شدنش، علی خامنه ای یکی در واقع پارادایم شیفت خیلی جدی کرد. یعنی او قبلش گام به گام رفته بود به سمت صدام حسین، بعد از اون دیگه اساساً یک مسیر اساساً متفاوتی بود و این مسیر به نظر میاد که واقعا الان میشه گفت که با هاشمی نمیشد. باز دوباره تاکید میکنم منظورم در سازوکار داخل حکومت، کسی فکر نکنه من مثلا هاشمی رو میخوام مطرح بکنم یا غیره. به هر حال در داخل سازوکار قدرت اون نمیتونست با بدون هاشمی رفسنجانی، با وجود هاشمی رفسنجانی این کارو بکنه. اگر قرار هاشمی بود و این اتفاقات میافتاد که خب طبیعتاً ریزش علی خامنه‌ای هم بیشتر بود، ضعیف میشد. در روزهای آخر، ماهای آخر صحبت از حتی برکناری علی خامنه‌ای میکرد. بنابراین بعید نیست بخش از قدرت دوست داشته که هاشمی رو حفظ بکنه علیه علی خامنه‌ای و خب بخش دیگری این کار کرده. یه جمله آخرام ببینید، خیلی از این اتفاقاتی که این پرونده افتاده تا علی خامنه‌ای ازش حمایت نمیکرد محال بود بتونه اتفاق بیفته. مثل اعتراضات 98. ببینید این توی حکومتی که به هر حال سیاه سعید امامی هم قربانی میشه، درسته طرفداران خامنه‌ای بازجو و غیره کارهایی میکنن، اما از یه حدی بالاتر بدون اجازه علی خامنه‌ای نمیشه، چون دیدن میدونن چه اتفاقی میفته. اینکه دفتر او رو باز بکنن، اسناد رو بدزدن، قلدری مدارک ندن، حتی به رئیس جمهور وقت مدارک ندن، بعد یا آقای شمخانی دبیر شورای امنیت ملی بگه من دیگه نمیتونم پیگیری کنم، اینا همش رد پای علی خامنه‌ای رو نشون میده. نه کسی جز او میتونست این کارو بکنه. ممنونم از هر دوی شما. مهدی مهدوی آزاد، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از بن، و علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو. اینجا در واشنگتن دی سی بعد از اون که معلوم شد لوید آستین وزیر دفاع آمریکا بدون اینکه رهبران دولت از جمله خود رئیس جمهوری آمریکا مطلع باشن روزها برای درمان سرطان پروستات در بیمارستان بستری بوده، موجی از انتقادها علیه او به راه افتاده. در ادامه واکنش‌ها اعضای جمهوری‌خواه کمیته خدمات مسلح سنا ساعتی پیش در یک نشست خبری خواهان پاسخگویی وزارت دفاع درباره آقای لوید آستین شدند. اونها همینطور در نامه‌ای درباره وضعیت سلامتی آقای آستین، درباره اینکه چه نوع اقدامات پزشکی باعث بستری شدن او شده و کدام مقامات وزارت دفاع از وضعیت او آگاه بودند پرسیدند. همکارم آرش علایی از ساختمان کنگره با ماست. همینطور داره بالا میگیره این جنجال. آرش، یه تاریخچه کوچیک بدیم. به نظر میاد یک هفته پیش لوید آستین وزیر دفاع آمریکا شبانه درد بسیار شدیدی احساس میکند پس از یک عمل جراحی که انجام داده بودند. با آمبولانس منتقل میشود به بیمارستان والتر رید. نه به معاونتش اطلاع داده می شود که بگویند رئیس نیست، شما از این به بعد مسئولی، و حتی به کاخ سفید هم اطلاع نمی دهند. 5 روز می گذرد تازه کاخ سفید اطلاع پیدا می کند که وزیر دفاع دولت بایدن چند روز بستری بوده است و اصلا تصمیم گیرنده اصلی نبوده است. حالا سوالاتی که پیش می آید: یک، اولا وزیر دفاع کسی است که جزو نفراتی است که بعد از رئیس جمهوری پست رئیس جمهوری میتوند بگیرد. اگر اتفاقی بیفته برای رئیس جمهوری، معاون رئیس جمهوری، رئیس مجلس،
اگر اشتباه نکنم وزیر خارجه نفر پنجم وزیر دفاع هست که پست ریاست جمهوری میگیرد. یکی از سوالاتی که هست این است که اصلا آقای لوید آستین اگه 5 روز نیومده سر کار، هیچکی هم نفهمیده ایشون اصلا چقدر در دولت کاری هست که میتونه 5 روز بذاره بره، هیچ کس هم متوجه نشه. چقدر آقای لوید آستین در تصمیم گیری های اصلی کاخ سفید تاثیرگذار هست که میتواند 5 روز از نظرها غایب بشود و هیچ کس هم متوجه نشود، کاخ سفید هم نفهمد که ایشون نیست. نکته دوم، الان سوالاتی که مطبوعات دارن، از جمله این سوالی بود که من پرسیدم امروز از سناتور راجر ویکر نماینده میسیسیپی از حزب جمهوری خواه، این است که به نظر می آید در طول زمانی که لوید آستین در بستر بوده است، در بیمارستان بوده است، حملات هوتی‌ها افزایش پیدا کرده است در دریای سرخ، حملاتی که به کشتیرانی بین‌المللی می شود و الان هم پس از یه سری حملاتی که با پهپاد و موشک به نیروهای آمریکایی در عراق و سوریه شد، ما داستان سوئز راجان رو هم داریم. این سوال رو من از سناتور راجر ویکر از ایالت میسیسیپی پرسیدم، او در پاسخ به من چنین گفت: I want to be careful how I choose my words. But your point is well taken. من سعی میکنم که در انتخاب کلماتم دقیق باشم، اما نکته‌ای که شما اشاره کردید قابل توجه است. در آن بازه زمانی فعالیت‌های نظامی در آن منطقه جریان داشت و این می‌طلبد که رئیس جمهور از وضعیت مسئول ارشد دفاعی و اداری کشورش مطلع باشد. این موضوع دقیقاً همان نکته است که ما 3 نفر و دیگران در تلاش بودیم تا طی چند روز گذشته از زمانی که این موضوع علنی شد مطرح کنیم. ما در دوران پرخطر به سر میبریم. مناطق خطرناک زیادی وجود دارد و ماجرایی که شما با آن اشاره کردید این مسئله را تایید میکنه. همچنان با آرش هستیم. آرش، تو سال‌هاست کنگره رو دنبال می‌کنی، چقدر فکر می‌کنی که این فشارهایی که به خصوص جمهوری خواهان الان دارن میارن میتونه به قیمت از دست دادن پست وزارت دفاع تموم بشه برای آقای آستین؟ از سوال خیلی خوبی بود فرداد. اگه امروز تو هم بودی تو پرس کانفرنس میدیدی خبرنگارا سوالی که پرسیدن جزء همین داستان است. یعنی از این سناتور جمهوری خواه پرسیدن که خب حالا همه اینا که شما گفتید درست، چرا درخواست نمی‌کنید که ایشون استعفا بدهد؟ هر 3 سناتور ویکر، سناتور اسکات و سناتور فیشر گفتن آرزوی سلامت دارند برای آقای لوید آستین، ولی قبل از اینکه بخوان به نتیجه گیری برسن در مورد سرنوشت وزیر دفاع آمریکا میخواهند بدونن نقش ایشون در دولت بایدن چیست. باز هم اشاره کنم اینکه وزیر دفاع آمریکا 5 روز سر کار نیاد و کاخ سفید متوجه نشود، نشان از این دارد که ایشون خیلی هم کاری به نظر نمیاد باشد در تصمیم گیری ها، به خاطری که اگر اینجوری بود، اگر کاخ سفید به ایشون احتیاج داشت متوجه میشد که ایشون سر کار نیست. بنابراین قبل از اینکه نگاه ها به سمت لوید آستین باشد، الان به سمت جو بایدن است. شما چه استفاده میکنی از وزیر دفاع؟ وزیر دفاع تو چقدر در تصمیم گیری های مهم کابینت دخیل میکنی؟ چقدر از اطلاعات مهمی که راجع به دنیا میگیری با این همه جنگی که در دنیا هست؟ رئیس جمهور 81 ساله‌ای که الان معلوم نیست که در مسائل مختلف جهانی چقدر اطلاعات داری؟ چگونه است که شما 5 روز از وزیر دفاع خودت خبر نداری؟ و این سوالات اتفاقا به نظر من بیشتر دولت بایدن رو آزار خواهد داد. دیدیم جان کربی سخنگوی شورای عالی امنیت ملی آمریکا حتی حاضر نشد در این زمینه لاپوشی بکنه، گفت اصلا افتضاح است اینکه وزیر دفاع 5 روز نرفت سر کار، به کسی هم اطلاع نده، هیچ جوری قابل توجیه نیست و به نظر می آید یواش یواش خود کاخ سفید و پنتاگون هم در این زمینه دارن اختلاف نظر پیدا میکنن، به خاطری که الان کاخ سفید میگوید که پاسپورت ویژه خارج از وزارت دفاع آمریکا تعیین خواهد کرد برای که در مورد غیبت وزیر دفاع آمریکا تحقیق کند. ممنونم از همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا. نیکی هیلی و ران دسنتس از نامزدان جمهوریخواه انتخابات ریاست جمهوری آمریکا در مناظره انتخاباتی ایالت آیووا یکدیگر رو به دروغ گفتن درباره سوابقشون متهم کردند. همزمان کریس کریستی فرماندار سابق نیوجرسی هم اعلام کرده که از رقابت‌های انتخاباتی ریاست جمهوری 2024 خارج میشه. دونالد ترامپ دیگر نامزد جمهوریخواهان در مناظره دسنتس و هیلی حضور نداشت. بر اساس نظرسنجی سراسری رویترز ایپسوس، ترامپ از حمایت 49% جمهوریخواهان برخورداره، در حالی که خانم نیکی هیلی با 12% در رتبه دوم قرار داره. چطور 150 میلیون دلار در مبارزات انتخاباتیتون از دست دادید و در نظرسنجی شکست خوردید؟ شما مدیر نیستید. من فکر می‌کنم جالبه که نیکی هیلی چطور به دنیا نگاه میکنه.
اگه اون نتونه بخشای مالی یک کمپین رو اداره بکنه، چطور میخواد اقتصاد رو در کاخ سفید اداره کنه؟ در دولت او شما سالمندایی رو خواهید داشت که هزینه زندگی کمتری دریافت میکنن، در حالی که دلارهای مالیاتی شما حقوق بازنشستگی بوروکرات‌های اوکراین رو پرداخت میکنه. شما درباره در اولویت قرار دادن آمریکایی ها صحبت میکنید. این اشتباهه. شما از همه پولی که به اونجا میره حمایت کردید. پس بذار مردممون رو در اولویت قرار بدیم. دونالد ترامپ هم در برنامه به میزبانی شبکه خبری فاکس نیوز در همین ایالت حاضر شد. او با اشاره به رقباش گفت درباره انتخابات نگرانی نداره، چون در نظرسنجی‌ها با اختلاف زیادی در جایگاه اوله. من نظرسنجی‌هایی دارم که نشون میده من با اختلاف زیادی در نیو همشایر، آیووا و در سراسر کشور پیشرو هستم. بنابراین من در مورد این مسئله نگران نیستم. ما شروع به پرداخت بدهی کردیم. وقتی کووید اومد، اگه من به کشور پول تزریق نمی‌کردم، شما با وضعیتی مواجه می‌شدید که هیچ وقت ندیده بودید. ما باید پول تزریق می‌کردیم به کسب و کارهایی که ورشکسته شده بودند. اونا نیاز به پول داشتن. ما به شرکت‌ها کمک کردیم. اگه من این کار را نمی‌کردم، وضعیت در کشور خوب نبود. سرمایه‌گذاری خیلی خوبی بود. ما کاهش منابع زیادی داریم، اما درآمد زیادی هم داریم. ما طلای مایع بیشتری زیر پامون داریم. انرژی، نفت و گاز بیش از هر کشور دیگری در جهان، بیشتر از عربستان سعودی و روسیه. آیا نیویورک رو دیدید که دانشجویان ما رو بیرون می‌کنند و مهاجرا به جاشون میان؟ ما بزرگترین تلاش برای اخراج در تاریخ کشورمون را خواهیم داشت. ما همه رو به جایی که ازشون اومدن برمیگردونیم. چاره دیگه ای نداریم. آرش غفوری، تحلیلگر مسائل آمریکا، اینجا در استودیو با ماست. من خودم دیشب بین هم مناظره CNN و این تانهال فاکس نیوز مال دونالد ترامپ این کانال اون کانال می‌کردم. انصافاً واقعاً هم هیچ پیش داوری بینشون ندارم، ولی حتی ترامپ در تنهایی به نظر جذاب‌تر میومد از مناظره اون دو نفر با هم دیگه. ترامپ آدم تلویزیون دیگه، اصلا کلا بیزنسش همیشه اینطوری بوده. ولی خب مناظره اونها هم خیلی خوب بود. شما اگه نگاه کنی خیلی خوب جواب میدادن نسبت به سالهای مختلف. یعنی آماده بودن کاملا. دو تا کاندیدای انتخاباتی که برای تمام موارد آمادن. حالا شاید شما یا من باش موافق باشیم با هر کدومشون یا نباشیم. این دو نفر بودن هم بهشون کمک کرده. یعنی چون رامسوامی و کریس کریستی هم که رفت بیرون، اونم که اصلا شرایطش نداشت که بیاد، شبیه مناظره های مرحله آخر ریاست جمهوری خیلی بک اند فورس بود دیگه. من تو گفتی این رو، ولی من یاد مناظره انتخابات ریاست جمهوری ایران میافتادم که چقدر میگن. حالا مثلا این زمانی ما میگفتیم بهترین کسی که حالا حاضر جوابه و خوبه مثلا خود آقای روحانی بود، تیکایی که مینداخت. ولی اصلا کلا مناظره مقدماتی جمهوری خواهان و دو تا کاندیدا رو آمادگیشون رو نگاه کن با مناظره کاندیدای ایرانی که باید حالا یه نیم ساعت اول بسم الله بگن و روزه بخونن شروع کنن و در مورد همه مسائل هم کلی صحبت کنن. اینا در مورد تمام مسائل به صورت جزئی نظر داشتن. حالا نظر موافق یا مخالف نسبت به هم دیگه. خیلی مناظره به نظر من بک اند فورسشون اتفاقا خیلی جذاب بود. ولی خب ترامپ یعنی واقعا یه شخصیت دیگه آب در هاون کوبیدن. یعنی کریس کریستی که دیگه واقعا یعنی ریاضیش به نظر میاد خوبه، فهمید که دیگه شانسی نداره و رفت کنار. از کسی هم حمایت نکرد. هنوز حمایت نکرد. نگرانه که از خانم هیلی حمایت بکنه بعد بره معاون ترامپ بشه. ولی اون به کنار، کریس کریستی که رفته کنار، رامسوامی هم واقعا فکر نمی‌کنم شانس زیادی داشته باشه. این دو نفرم درسته که حالا دارن شانه به شانه رقابت میکنن. خانم هیلی یکم هم پیش افتاده، ولی فاصله یک اقیانوس با ترامپ، اینطور نیست؟ ببین الان که در نظر بگیریم آقای ترامپ هنوز کاندیدای پیشتاز و هیچ شکی هم توش نیست. اما بیاید نقشه رو نگاه کنیم چه اتفاقی ممکنه بیفته تا یک ماه آینده. ما هفته دیگه انتخابات داریم در آیووا. اولیشه، البته به صورت کاکس برگزار میشه. آقای دیسانتیس تمام تمرکز تبلیغاتی اولش هم این بوده که آیووا رو نشون بده که آدم قویه، یا نفر دوم قوی بشه با رأی مثلا آقای ترامپ بیاد زیر 50%، این خودش 25-30% رأی بگیره بگه من کاندیدای قوی هستم. این اتفاق با ظهور خانم هیلی با خطر مواجه شده. تو نظرسنجی جدید، تو دو تا نظرسنجی جدید که منتشر شده، آقای ترامپ بالای 50% داره، 53-54%، ولی خانم هیلی که از آقای دیسانتیس جلو افتاده. یه شایعاتی هم هستش که میگن، حالا تایید نکرده کارزار آقای دیسانتیس، ولی اگر دوم نتونه بشه در آیووا، میگن که کناره‌گیری خواهد کرد و احتمالاً از ترامپ حمایت میکنه. حالا اینو بعد نگاه کنیم چه اتفاقی ممکنه بیفته. میگم به هر حال منطقی هست این کارو بکنه. چرا؟
چون این اگه دیسنتیس آیووا رو ببازه تو نیو همشایر عملا شانسی برای دوم شدن نداره. تو نیو همشایر آقای ترامپ اگه مثلا بالای 43-44% رای بیاره، خانم هیلی بالای 30% بیاره، یعنی نفر دوم با پرفورمنس قوی باشه، با توجه به که آقای کریستی هم تمام تمرکز تبلیغاتیش روی نیو همشایر بود، در 12% تو اونجا رای داشت توی آخرین نظرسنجی‌ها و طرفدارای آقای کریستی بالای 60% 65%شون گفتن اگه ایشون نباشه به خانم هیلی رای بدن. این رای هیلی بیاد بالا، فاصله نفر دوم باشه، خب ما می‌بینیم که آقای دیسنتیس آیووا رو باخته. نیو همشایر هم بازم 2/3 داره میشه که منطقی هم هست از محاسبات ما. میریم تو نوادا ترامپ خیلی جلوه و هیچ کدوم از این دو تا نمیتونن حالا تا الان نمیتونن بهش برسن و توی اواسط فوریه که 4می میشیم توی ساوت کارولاینا که ایالت خودمون خانم هیلیه. یعنی اگه اینجوری نگاه کنیم به موضوع، اگه دیسنتیس نتونه آیووا رو ببره عملاً توی یک ماه آینده کمپینش نزولی میشه، چون نمیتونه توی بقیه جاها حداقل پرفورمنس نفر دوم خوب داشته باشه. اون موقع است که بعد ببینیم این طرفدارای حالا هم آقای برخی از طرفداران آقای دیسنتیس هم طرفداران آقای کریستی در ایالت‌های مختلف چطوری میتونن به خانم هیلی تا چه حد میتونن رأی بدن و این فاصله شون هم البته مهمه دیگه، چقدر باشه. اگه فاصله خیلی زیاد باشه که بدیهی خانم هیلی خیلی چانسی هم نخواهد داشت. بنابراین یا دوشنبه در آیووا یا در 12 روز دیگه در نیو همشایر تقریبا وضعیت مشخص خواهد شد. ممنونم از شما آرش غفوری، تحلیلگر مسائل آمریکا اینجا در استودیو با ما. کمیته‌های نظارت و قضایی مجلس نمایندگان آمریکا گزارش بی‌اعتنایی هانتر بایدن به کنگره و عدم پاسخگویی به احضاریه کنگره رو تایید کردند. هانتر بایدن برای دقایقی دیروز به این جلسه رفت و بعد بدون صحبت جلسه رو ترک کرد. دو کمیته مجلس بعد از حضور پسر رئیس جمهوری آمریکا در نشست بررسی این گزارش تصمیم گرفتند روند قانونی علیه او درباره اتهام اهانت به کنگره رو ادامه بدن. هانتر بایدن باید امروز در دادگاه فدرال کالیفرنیا درباره اتهام عدم پرداخت بیش از $1 میلیون مالیات هم حاضر بشه. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت با ماست. شرایط خیلی جالبی نیست برای آقای هانتر بایدن این روزها، اینطور نیست؟ کاملا همینطور است، به خاطر اینکه حضور هانتر بایدن برای خود آقای جو بایدن و دموکرات‌ها یک جور سمی هست. هر جوری نزدیک شدن به هانتر بایدن میتونه که برای افراد هزینه سیاسی داشته باشه. پدر هانتر بایدن، جو بایدن، رئیس جمهور آمریکا، نمیتونه به هیچ عنوان ازش حمایت بکنه، نمیتونه اظهار نظر کنه در خصوص پرونده قضاییش. هر چقدر فشار میارن روی به هر حال این پرونده و تلاش میکنن که به هر حال اتهامات مختلفی رو بهش متوجهش بکنن، نه دموکرات‌ها و نه جو بایدن میتونن که اظهار نظر بکنن و اگر که بخوان که صحبتی بکنن ممکن هستش که یک جوری به این متهم بشن که دارن دخالت میکنن در روند رسیدگی به پروندهش و استفاده از نقاط زیر دستشون هست. بنابراین از این جهت اونها رو همراه خودش داده، دموکرات‌ها ازش حمایت نمیکنن و از این جهت حضورش در جلسه دادگاه دیروز به نظر مسئله جالبی بود، به خاطر اینکه قرار در طی یک ماه گذشته کنگره آمریکا، مجلس نمایندگان آمریکا ازش میخواد که بره در یک جلسه خصوصی در واقع شهادت بده، صحبت بکنه و هانتر بایدن از این مسئله تفره میره و میگه که من به صورت پشت درهای بسته شهادت نخواهم داد. اگر از من میخوان که شهادت بگیرین، من این شهادت رو در جلسه عمومی با حضور رسانه ها، با حضور دوربین ها این شهادت رو خواهم داد. نگرانیش هم این هستش که به هر حال بره در جلسه خصوصی و اون موقع جمهوری خواهان که اکثریت دارن و اون کمیته نظارت رو میگردونن بیان یک بخش‌هایی از شهادت رو استفاده بکنن و به هر حال ازش استفاده سیاسی بکنن که با این مسئله مخالفت کرده. در جوابش هم مجلس نمایندگان، کسانی که کمیته رو میگردونن و جمهوری هستن، گفتن که تو به عنوان یک متهم نمیتونی که تکلیف بکنی که چه جوری باید این شهادت انجام بشه، چه حالا حضوری هست، یعنی چه به صورت عمومی هست، چه به صورت خصوصی. مشکلاتش هم یکی دوتا نیست. اگر این موضوع فقط کنگره بود حالا میتونست بهانه سیاسی کاری جمهوری خواهان رو بیشتر مطرح بکنه، ولی پرونده‌های قضایی هم همچنان داره در دادگاه. همینطور است، یعنی خیلی بعید به نظر میرسه که هانتر بایدن بتونه از این پرونده ها بدون اینکه با محکومیت مواجه بشه
عبور بکنه. هم پرونده های مالیاتیش هستش، هم مسئله اون معامله‌ای هستش که در زمانی که به هر حال پدرش معاون ریاست جمهوری بوده داشته با کشورهای مثل اوکراین، با کشور چین، به هر حال با توجه به که فصل سیاسی آمریکا هست، مبارزات انتخاباتی آمریکا، تمام نورافکن‌ها در واقع روی موضوع زندگی هانتر بایدن هست. تبادلات تجاری داشته، درآمدی که کسب کرد در طی سال‌های گذشته و میخوام اینو کشف بکنن که آیا به خاطر اینکه پسر معاون رئیس جمهور آمریکا بوده، آیا از دسترسیش به هیئت حاکمه آمریکا، به سیاست در آمریکا استفاده کرده برای اینکه منافع مالی به دست بیاره و آیا بایدن از این مسائل، از این موضوع خبر داشته و اینا. خود هانتر بایدن که از نظر تخصص و از نظر دانش و اینا در حدی نیست که بخواد که مثلا در هیئت مدیره شرکت‌های چند ملیتی باشه. از این جهت به نظر من خب در یک موقعیت بسیار دشواری هست و خیلی بعید هستش که این پرونده به یک محکومیتی ختم نشه. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت میشیگان. و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید.